زندگیمان با ابزارهای دیجیتال پر شده است. اما آیا می‌دانید این ابزارها چقدر روی سلامت روان ما تأثیر می‌گذارد؟ اگر می‌خواهید پاسخ به این سوالات را بدانید، تا آخر این ویدیو همراه من باشید. در دنیای امروز، ابزارهای دیجیتال بخش جدایی ناپذیر زندگی ما شده اند. ما با چند لمس ساده به دنیای از اطلاعات، ارتباطات و سرگرمی دسترسی داریم. اما آیا تا به حال فکر کرده اید که این ابزارها چه تأثیری بر ذهن و روان ما دارند؟ در این ویدئو نگاهی دقیق‌تر به تأثیرات مثبت و منفی دنیای دیجیتال بر سلامت روان خواهیم داشت. پس با ما همراه باشید تا این موضوع را بیشتر بررسی کنیم. سلام و وقت بخیر به همه همراهان اسمارت آنالیز. خوش اومدید. امروز به درخواست شما میخوایم یه نگاه عمیق‌تر بندازیم به دنیای ابزارهای دیجیتال و سلامت روان. یه موضوع خیلی مهم و بروز. منابعی که ما برای تهیه این ویدیو جمع‌آوری کردیم خیلی زیادند و شامل انواع کتاب‌های روانشناسی و انواع وبسایت‌های مرجع و مهم است تا سورس‌های غنی از مطالب روز که آنها را بررسی و خلاصه کردیم و به صورت یک عصاره کامل و در مدت کوتاه 10 دقیقه‌ای می‌خواهیم توضیح بدیم. مطالب ما از گزارش‌های بازار و مدل‌های مختلف گرفته تا نمونه‌های اپلیکیشن‌ها و مطالعاتی که روی تأثیر تکنولوژی مخصوصاً روی بچه‌ها انجام شده. هدفمون اینه که با هم ببینیم این ابزارها واقعاً چه نقشی دارن و به سوال‌های کلیدی شما جواب بدیم. خب شروع کنیم. سلام به شما و همه شنونده ها. موضوع واقعا داغیه. جالبه بدونید که بازار جهانی سلامت دیجیتال داره خب به سرعت رشد میکنه. یعنی پیش بینی میکنن تا سال 2025 ممکنه به حدود 500 میلیارد دلار برسه. این یعنی نرخ رشد سالانه مرکب فکر کنم حدود 28.5%. خیلی زیاده. عجب رشدی. آره، و تو همین بازار سهم اپلیکیشن های سلامت روان هم داره خیلی زیاد میشه. از حدود مثلا زیر 1 میلیارد دلار تو 2020 قراره برسه به تقریباً 2.6 میلیارد دلار تا 2025. این نشون میده یه تغییر بزرگ تو راهه. دقیقاً. خب یکی از اولین سوالایی که شما مطرح کرده بودید این بود که آیا این اپ‌ها واقعاً کار میکنن یا بیشتر جنبه سرگرمی دارن. توی مطالبی که فرستاده بودید یه نمونه جالب بود، اپلیکیشن وایسا که از هوش مصنوعی استفاده میکنه. وایسا. آره، جالب بود که مثلا نهادهایی مثل اورچا توی انگلیس که کارشون ارزیابی اپ‌های سلامته، وایسا رو حتی برای مدیریت اضطراب تو دوران کووید توصیه کرده بودن. حتی میگفتن اولین اپ سلامت روان مبتنی بر هوش مصنوعی که تونسته استاندارد ایمنی کلینیکی NHS انگلیس رو بگیره. این خودش خیلی مهمه، نه؟ دقیقاً. ببینید این استانداردها مثل همین DCB 2099 خیلی سختگیرانه هستن و گرفتنشون نشون میده یه سطح قابل قبولی از ایمنی و کیفیت وجود داره. و نکته مهمتر یه مطالعه داخلی تو همون منابع بود که نشون میداد کاربرایی که مرتب از وایسا استفاده کردن به طور متوسط 31% کاهش تو علائم افسردگی داشتن. 31%؟ این خیلی قابل توجهه. آره، این یعنی حداقل بعضی از این ابزارها واقعا پتانسیل درمانی دارن و فراتر از سرگرمی هستن. البته ارزیابی مستقل و دقیق خیلی مهمه. واسه همین نهادهایی مثل نایس تو بریتانیا یا مثلا پلتفرم سایبر گاید تو آمریکا یا Wellness Together Canada تو کانادا، اینها با معیارهای خیلی جدی مثل اثربخشی بالینی، استانداردهای فنی، حتی هزینه اثربخشی سعی میکنن اپ‌ها و ابزارهای معتبر رو شناسایی و معرفی کنن. پس این حوزه خیلی جدی گرفته میشه. این به اون سوال شما هم جواب میده که آیا مدیتیشن دیجیتال واقعاً به کاهش استرس کمک میکنه؟ ظاهراً ابزارهایی مثل همین وایسا نشون دادن که میتونن مؤثر باشن. بله دقیقاً. ابزارهایی که روی تکنیک‌های مبنی بر شواهد مثل CBT یا مایندفولنس کار میکنن، پتانسیل کمک به کاهش استرس و اضطراب رو دارن. وایسا یه نمونهشه.
خب حالا که بحث اثر بخشی هست، این سوال پیش میاد که آیا هوش مصنوعی و ربات‌ها میتونن جای روانشناس‌ها رو بگیرن؟ این هم یه سوال کلیدی بود که پرسیده بودید. سوال خیلی خوبیه و خیلیا میپرسن. ببینید، تحلیل‌هایی که تو منابع بود نشون میده مدل‌های فعلی سلامت دیجیتال بیشتر 3 تا هدف اصلی دارن. یکی این که مردم رو خب مجهز کنن به ابزارهای خودیاری، مثل همین اپ‌ها، وبسایت‌ها، گروه‌های پشتیبانی آنلاین. دوم، اینکه حمایت‌های اولیه رو تقویت کنن. یعنی مثلا به مددکارا، مشاورای مدارس یا پزشکای عمومی کمک کنن تا مشکلات سلامت روان رو بهتر شناسایی کنن و راهنمایی اولیه بدن. و سوم، اینکه خدمات تخصصی، یعنی روانشناسی و روانپزشکی رو پشتیبانی کنن. مثلا تو پیگیری درمان، مدیریت قرارها یا ارائه تمرینای بین جلسات. پس بیشتر نقش مکمل و کمکی دارن الان، درسته؟ دقیقاً، بیشتر نقش مکمل و حمایتیه. هدف اصلی اینجوری بگم ادغام بهتر سیستمای سلامت روان و سلامت جسم با کمک فناوریه، به خصوص برای شناسایی زود هنگام مشکلات و کاهش عوامل خطر. یعنی جایگزینی کامل تعامل انسانی و اون پیچیدگی‌های درمان تخصصی فعلا مطرح نیست. حداقل در حال حاضر نه. اون ارتباط انسانی، همدلی، درک عمیقی که یه درمانگر ایجاد میکنه چیزی نیست که به این راحتی با الگوریتم جایگزین بشه. این ما رو میرسونه به سوال دیگه‌تون درباره آینده درمان. پس احتمالاً آینده یه ترکیبی از درمان حضوری و آنلاین خواهد بود؟ به احتمال خیلی خیلی زیاد. این مدل ترکیبی یا هیبریدی به نظر منطقی ترین حالت میاد. بسته به نیاز فرد، شدت مشکل، ترجیح شخصی و حتی دسترسی، ممکنه یه ترکیبی از جلسات حضوری و پشتیبانی آنلاین بهترین نتیجه رو بده. این ابزارها میتونن دسترسی رو فوق‌العاده افزایش بدن، به خصوص برای کسایی که تو مناطق دورافتاده هستن یا به هر دلیلی امکان مراجعه حضوری ندارن. خب بریم سراغ بحث مسئولیت. یه سوال اساسی دیگه هم داشتید که آیا سلامت روان کامل به عهده خود فرده یا تکنولوژی و خب سیستم ها هم نقش دارند؟ اینم نکته مهمیه. به نظر میرسه یه جور مسئولیت مشترکه. از یه طرف تکنولوژی ابزارها رو فراهم میکنه، مثل اپ‌های مدیتیشن، ابزارهای مدیریت استرس مثل همون وایسا برای اضطراب. این ما هستیم که انتخاب میکنیم چطور و چقدر از اینها استفاده کنیم. پس یه بخشیش انتخاب و مسئولیت فردیه. آره، اما از طرف دیگه نمیشه نقش سیستم‌ها و دولت‌ها رو نادیده گرفت. مثلا تو منابع به سرمایه‌گذاری 300 میلیون دلاری آمریکا برای سلامت روان جوانان اشاره شده بود، یا ایجاد پلتفرم WTC تو کانادا که خدمات سلامت روان آنلاین و دولتی ارائه میده. اینا نشون میده که دولت‌ها و سیستم‌های بهداشتی هم مسئولیت دارن که زیرساخت‌های مناسب رو فراهم کنن، روی کیفیت این ابزارها نظارت کنن و مطمئن بشن که این خدمات در دسترس هستن و ایمن هستن. پس یه جورایی هم فرد، هم تکنولوژی و هم سیستم کلان نقش دارن. دقیقاً. یه تعامل سه‌جانبه است. اما خب همین ابزارها به خصوص شبکه‌های اجتماعی و استفاده بیش از حد از صفحه نمایش میتونن جنبه تاریک هم داشته باشن. یکی از نگرانی‌های جدی شما هم همین بود، مخصوصاً اثرش روی بچه‌ها. مطالب واقعاً تکان دهنده‌ای تو منابع بود در این مورد. بله، متاسفانه این بخشش واقعاً نگران کننده و هشدار دهنده است. یه گزارشی بود که به طور خاص روی اثرات منفی تماشای بیش از حد صفحه نمایش روی کودکان تمرکز کرده بود. مطالعات نشون داده بچه‌هایی که بیشتر از 2 ساعت در روز پای این صفحات هستن، تو مهارت‌های کلامی و عملکرد ذهنی نمرات کمتری گرفتن. فقط 2 ساعت؟ خیلی از بچه‌ها خیلی بیشتر استفاده می‌کنن. دقیقاً. و وقتی این استفاده به 7 ساعت یا بیشتر در روز میرسه، مشکلات جدی‌تر میشه. میتونه منجر به تغییرات ساختاری یا مشکلاتی تو پردازش اطلاعات در مغز بشه. ریسک ابتلا به بیش فعالی و نقص توجه ADHD رو بالا میبره. ADHD. بله، که روی تمرکز، سازماندهی و کنترل تکانه اثر میذاره. همینطور مشکلات یادگیری و تأثیر منفی روی حافظه و توانایی برنامه‌ریزی و تمرکز. و اینها فقط اثرات شناختیشه، درسته؟ اثرات دیگه‌ای هم داره؟ آره، متاسفانه. فقط شناختی نیست. تأثیرات منفی روی رفتار هم گزارش شده. افزایش اضطراب، علائم افسردگی،
مشکلات تو برقراری ارتباط با والدین و همسالان. پس روی روابط اجتماعیشون هم اثر میذاره. بله. و تازه مشکلات جسمی هم هست، از خستگی چشم، نزدیک بینی و خیلی مهم اختلالات خواب. نوری که از این صفحات میاد تولید ملاتونین یعنی هورمون خواب رو به هم میزنه و باعث میشه بچه‌ها سخت‌تر بخوابن و کیفیت خوابشون بیاد پایین. که خود بیخوابی باز کلی مشکل دیگه ایجاب میکنه. دقیقاً. و تازه مشکلات فیزیکی مثل سندروم گردن پیامکی، تکست-نک و کمردرد، حتی تو نوجوانا، و افزایش وزن و چاقی به خاطر ساعات نشستن و کم تحرکی هم است. پس جواب اون سوال شما که پرسیده بودید آیا استفاده بیش از حد مشکل روانی ایجاد میکنه، به نظر میرسه قطعاً بله هست و حتی مشکلات جسمی جدی هم کنارش میاره. بله، استفاده بیش از حد و کنترل نشده به جای اینکه کمکی باشه میتونه منشأ کلی مشکلات روانی و جسمی جدید باشه یا مشکلات قبلی رو تشدید کنه. خب اگه بخوایم یه جمع‌بندی بکنیم میشه گفت ابزارهای دیجیتال یه شمشیر دولبن. از یه طرف پتانسیل فوق‌العاده‌ای دارن برای حمایت از سلامت روان ما. میتونن ابزارهای خودیاری موثری بدن، دسترسی به خدمات رو خیلی بیشتر کنن و به کاهش انگ اجتماعی کمک کنن. درسته. اما از طرف دیگه مثل هر ابزار قدرتمند دیگه‌ای استفاده نادرست یا بیش از حد ازشون مخصوصاً برای گروه‌های آسیب پذیر مثل کودکان و نوجوانان میتونه خیلی آسیب زننده باشه. دقیقاً. نکته کلیدی همینه. آگاهی و تعادل. باید یاد بگیریم چطور از این فناوری‌ها هوشمندانه استفاده کنیم، مزایاشون رو به حد اکثر برسونیم و از خطراتشون دوری کنیم. و شاید سوالی که برای شما شنونده های عزیز باقی میمونه و خوبه بهش فکر کنید اینه: چطور میتونیم از این ظرفیت‌های عظیم تکنولوژی برای بهبود سلامت روان خودمون، خانواده‌مون و جامعه‌مون بهترین استفاده رو ببریم بدون اینکه توی دام خطرات و عوارض جانبیش به خصوص اعتیاد به صفحه نمایش و اثرات منفیش روی نسل آینده گرفتار بشیم. این یه چالش بزرگه. چالشی که فکر میکنم همه ما، چه به عنوان فرد، چه والدین، چه متخصصین و چه سیاستگزاران، باهاش روبرو هستیم و باید براش راه حل‌های هوشمندانه پیدا کنیم. اگر دوست داشتید در قسمت بعدی راجع به تأثیر شبکه‌های اجتماعی روی سلامت روان صحبت میکنیم. حتما سوالها و تجربه‌های خود را برای ما بفرستید. ضمناً ویدیوی لینک شده صفحه آخر مرتبط با روانشناسی است. در صورت تمایل لینک بعدی را بزنید و سابسکرایب و لایک ویدیو هم نشان دهنده قدردانی شماست. متشکرم. تا پادکست بعدی مراقب خودتون باشید.